سلام و وقت بخیری دارم به خدمت شما بیننده‌های عزیز کانال یوتیوب زیبایی‌های افغانستان. دوستای خوب نازنین، امروز آمدیم به فرمایش دوست به بند سوزک که به ولایت بادغیس است. به همه شما مردم معلومه این مکان تصویر مشاهده کنیم. بسیار جای زیبای دیدنیه، منتها تموس همین هوا خنک اینجا که استارت شده باور کنیم نمیشه از زوری که هوا اینجا خنکه. بسیار یک جای زیبای دوستایی که به زینجی آمدن، خصوصا شمایی که به کشورهای خارج زندگی میکنیم. بالاخره ما امروز به خدمت شما هستیم، همراه ما باشیم. از شما خواهشمندیم که کانال زیبایی‌های افغانستان سابسکرایب کنیم، لایک کنیم، شیر کنیم. ما تنها نگذاریم، ما به حمایت شما نیاز داریم. دوستا همراه ما باشیم، وقت زیبای شما بخیر باشه. دوستای خوب، بازم خوش آمدیم. طوری که پیشتر گفتم به بند سوزک آمدیم و بالاخره اینجا بسیار یک بازار شده به سر خود بند که اینجا بیشتر عسل کوهی سودا میشه. زیاد اینجا دکونایی که شما مشاهده میکنین اینا همه عسل دارم. خب میریم بیشتر معلومات دقیقی جویا میشیم. همراه ما باشیم، به خدمت شما هستیم. کاکا مونده نباشیم. سلام علیکم. اول شما خوبه؟ صحتمند هستین؟ صحتمند بخیر. قربان شما، زنده باشیم. شما بخیریم؟ الحمدلله صحتمند باشید. زنده باشیم. شکر. میشه نام شریف خود بگیم؟ اسم سید عبدالجلیل. خب از کجا هستیم؟ اما از ولایت بادغیس، تگاوی لامان، قریه خوشمرغ، اقوام سادات. بسیار خوب، بسیار خوب. بله. کاکا این اصلا خالصه دیگه، کوییه؟ بله، اصل طبیعی. اصل طبیعی که میگن اینا خودگه وقتی که از طبیعت و از هر گلی که جمع میشه این اصل طبیعی میگن. اصل شکری که میگن و اصل شکری نیست، چون که وقتی شکر و زمستان و ترما داده میشه و اینا که زنبورا تقویه میشه، حالی فعلا اینا اصل طبیعیه. بله بسیار خوب. اینای از شما یا اینایه؟ همینا هم میگه جمع فرق نمیکنه. اونا میگه بیاییم یک دونی از اینا به دست خوب به بیننده‌مون نشون بدیم که اینا خوب نمی اصل طبیعی هم خوب از گل یا دیگه. اینا چند رقم گوله اینا که هستن فعلا. این اصل شما میبینین، او اصل میبینین، اینا گلی گنده بغل میگیم کنی بمسر بندو هر چی هست می گلی گنده بغلک و یک کلمتاری ور داریم. چی میشه گلی گنده بغلک؟ فهمیدین؟ خب باز بعضو از زنبیلک سرختر میه، باز بعضو از خار بوزی هم میگیرن، از شفتل میگیره، از قشنیز میگیره. او خب باز بهرات اینجا ندارن. خب چند گوله همین منطقه شما نام خدا زیاد هرچی که دکون میبینیم به چینگ سرک هم کود کرده یا صندوقا چیز عسله. بله. از پایین بند تا من بالا که ما آمدیم چند نوه به این منطقه چند نوه؟ به این منطقه فعلا خب زنبیلک بسیار کمه. این سال از زنبیلک نشده چون که اصل زنبیلک سرخ میه. فهمیدین؟ اصل گنده بغلک سفید میه. یعنی این اصل گنده بغلک ان شاء الله. خب اصل گنده بغلک او اصل گنده بغلک. خب یعنی چند نوه؟ فعلا دو نوع سه نوع اصل. سه نوع. بله. خب گنده بغل از اصل قشنیز و چی هم پیدا میشه. اصل خار هم هست که اگه اندازه اصل خار باز سرختر رنگی منتها طبیعیه، 100% طبیعیه. باز اونا گولا فرق میکنه. ولی بسیار خوب. این 1 کیلوه؟ نه، اینا خب بنام یک بوتل میفروشن به 1000 افغانی، 11 ساعت 12 ساعت تا 15 ساعت. اینا باز پورتر کنی یک چند گرم کم میشه. اگر کمتر کنی یک 100 گرم کمتر میشه. منتها 1 کیلو 100% اینا نی از کیلو. خب اینا رو بوتل میفروشن. این بوتل فرض مثال 1000 1500 12 ساعت 15 ساعت. اینا کیلویی 100% نیه. به هر کسی که میدن اونا بعضی کیلو میگن، اکثر نمیگن. این بوتل بم چند؟ این بوتل فرض 15 ساعت 14 ساعت 11 ساعت هر چی که جرامت این چند قیمتیه؟ اینا 300 گرم 300 گرم 300 گرم اینا باز از 300 ریال میدن. بله 300 بله. بسیار خوب. اونا 500 گرم هم دارن. این 500 گرم ما بین از اینا نیه. اینا 300 گرم فرض مثلا من 900 چند گرم است. بعضی شیشه ها کلانتر 1 کیلو میگیره. یعنی 20 گرم یا 10 گرم کمتر تفاوت داره. او به پر کردن کار داره که پر میکنن. بسیار خوب. بله. تشکر از شما، خوشحال شدیم. تشکر از شما. زنده باشید. سلامت باشید.
السلام علیکم کاکا جان، مونده نباشین. اول شما خوبه؟ سعادتمند هستیم. بخیر باشین. سلامت باشین. میشه اسم شریف خود بگیم؟ حاجی سید عیسی از ولایت بادغیس توگوی لامان قریه خوجوی خوشمر. خب اجی کاکا اینا کواسال همینا داخل پلاستیکا چیه؟ اینا به نام چای کویی چوکوتی میگن، زنبولک میگن چای کویی. خب چای کویی اینا سیاه یا سبزه؟ اینا سبزه. خب همین بویی که داره دمی که دم هم میکنیم به می بویه؟ همین بویه. عجب بویه. همین بویه که یک دو بلکه ترمز میندازین مینی چایا اینا همین بویه. خب کاکا داریم گلاس؟ ما همین گفتیم. کباب پالیم. خب اینا که یار خیر بینیم. ما مایم واسطی همی تام اینا رو معلوم کنم کاکا. نه خب اجی کاکا اینا به چندیه؟ این 40 روپیه. 40 روپیه؟ او 20 روپیه. خب مفتم. سیر 20 روپیه. سیر 20 روپیه. این دو سیر 40 روپیه. سیر 20 روپیه. این دو سیر به 40 روپیه. کیلو 200 کیلو 200 آخر می. خب بسیار مفته. همین رنگی همیه، این خاص همیه. اینا چلی بوی عجغون میده؟ همی بویه. خاص ما خیلی که این دختریم شما با تو مختنی. یه تا رنگ هم بینندای عزیز هم رنگ اصل کاکا دیگه. شما نگاه کنیم دوستا، اصل یک ذره تیره تره، درسته؟ ای چند وزن از اینه جی کاکا؟ 900 گرم. چند قیمت اینه؟ ما میتونیم 12 تا 13 تا. خب یعنی کیلو 1000 افغانی بیشتر تره پس. هم تا کیلو 1000 هم هست. خب کاکا جان بیننده ها ما دوست دارم که از زبان شما بشنوم، چون شما مرد قدیمیم. این عسل به چی فایده داره؟ عسل به حساب وجود به چی؟ ده هر دردی. خب ده هر دردی که فایده داره که عسل شفاه ده هر دردی. اگر که فرد مثال معده درد باشی، گرده درد باشی، کمر درد باشی، به چیزی قوت کم قوت باشی، خاطر خوب بیداری، هر رقمی که ده هر نیازی که بخوری او دوایه. عجب چایا خوشمزه کاکا. خب فروشش تنها کاکا خوبه؟ فروش هم خب ما که همینجا 6 سال میشه من اینجا عسل مفروشم. دیگه مال ندارم. 6 سال فقط تنها عسل؟ تنها از ما عسل. به همین طبقه کجای کاکا؟ تا صندوقا رو بدیدیم ما. سه تو طبقه کو ته صندوقا. از اونا هم داریم شما؟ نه اینجا نه، سر صندوق. خب این صندوقا چینگرا شما نه؟ نه اینا یریتیه. او طرف از ما او طرف. شما بزو بریم. نه. بیاره. خب به حالی عسل داره. خب دوستای با اشتا وزن داره میام شاید 2 کیلو وزن میده. 2 کیلو. همین چند اشتا مالای من. این چند یجی که قیمت نه؟ این 2200 دلتون. 2200. 2 کیلو عسل خالص داره تید. ما بینید. همون چیز از این خورده میشه دیگه طبقه از چی میگم اینا؟ او تو موجبان خود نمیزن موجبان. بسیار خوب بیایم. خب دوستای عزیز هر دمی که به طرف بادغیس یعنی قلنو میاییم بم سر بند سوزک دگم اینجا خود شما دیدیم و آمدیم. فکر کنه این بازار نو شده کاکا؟ 1 سال 2 سال شد. نه قریبی یعنی 5 سال میشه. 5 سال میشه؟ 5 سال میشه. ما پری رو انگار کنیم آمدیم. خب خدای پاک کاروبار شما رونق بده کاکا. بسیار تشکر از شما که وقت خود به اختیار ما گذاشتید. سلامت باشید. سلامت باشید. قربان شما. دوستای خوب نازنین بازم خوش آمدیم. السلام علیکم. مونده نباشیم.
قربان شما خوبین کاکا؟ سعدمند هستین؟ زنده باشین. به به. شاعر گفته با شما میچوب جلو مانه نه. به به. شاعر میفهمیم بینندای عزیز چی گفته؟ چی گفته کجی کاکا؟ شما بگین دیگه. ای شکم فدای تو 100,000 جان و تن من، اصل مفتگر دیدی زود به کیسه ها خوکو. خب گپ بزن. چی گفته؟ خوبه؟ خوب گپ. ما هم دمی گپ رای میتیم برو. خوب گپ بزن. بسیار خوش رنگ، خوشبو، مزه هم که میتونه خوب برابر میفهمه. کاکا جون چند وقت میشه که عسل میفروشین؟ یعنی 5 سال میشه. 5 سال. بله. اینا همین وجی 5 سال میشه. همین کانتیگا ما همین جوای همین دور نمیشه تا مثلا فروشی داریم. خب همین شیشه چند قیمتینه؟ همین شیشه 12 است. 12 است. 900 گرم ها. این بیشتر میاد 900. یعنی 25 گرم کم میشه مال. از کیلو. از کیلو. خب. بله. اینا کاکا جان شما فارم زنبورداری داریم، اینا رو مثال میخریم، اینا رو کسی به شما میاره؟ بله. معلومات بدیم چون 5 سال میشه. این فرم زنبورداری ما خود ما شخصا ندارم. رفتم قوم ما داره. اینا قوم ما خودسر بوده من 400 تا نفر قوم ما تقریبا 70 خانه قوم سادات خوشمرغ تگه لومان از ولایت بادغیس. اینا یعنی 1700 صندوق داریم. نام خدا. فهمیدی همین قوم که بسته میاره اینجا. یعنی من پنو خسر بره من بچه کاکا من بچه اون میگه بیا برو رینی اصل من میگه بیشی بفروش. خب بسیار خوب. این ما از ایراد از دیگه جایی نداریم. تن از قوم اولاد خود میگیریم اینجا سودا منی. خب از صبح کاکا چند شیشه یا چند کیلو بفروختیم؟ امسال امی فروشات بسیار سسته برو. چرا؟ این ما وجه اینا 6 تایم که نمی هفته 3 دانه ما از 300 گرم ما فروختیم. خب نمی هفته 300 گرم ما. اینا دونه چنده؟ اینا 300 روپیه. 300 روپیه. بله. خب 300 روپیه. بسیار خوب. مثلا اگر یک شخصی بیاید شما 20 کیلو بگیره. بله. باز اونجا باز خودش مراد هم منی. خب بله. کیلو بعضا پرسان کردیم به 600 گفتم کیلو ایشته بوده. ما شما سکنین اون مردمی که حال همین راست بگه خوب گپی از هر طرف میارن اصلا به جمع طبیعی. بله. از هر طرفی که میارن. خب. یعنی اینجا ما هم در پلوی همون مردم عمال موسوزیم. راست بگیم. اجی کاکا می چایار شما تک کنیم. خب ما 2 چای دارم برو 2 رقم تمام. 2 رقم. خب بسیار خوب. نه اینا هم چایه. این کوکوتی کی میگن ایا؟ کوکوتی کویی کی میگن ایا برو. عجب اینا کاکا خوب بویی داره. و اینا هم خوب طعم داره. اینا کاکا سیر چندیه؟ کدونا؟ به شرط با ارز خوربالا نکنیم. ما با چی خوبی هم هستم. خب تو خود چی نقضی برابر تیار برو دیگه. ترکو میشناسیم برو رسیم روز منیه. ها؟ کی نمبر؟ همه قدیم آدم نام گیلاج یاد میشدین مردم شوخی میکردن. بچه من راست بگم بلندای عزیز 25 سال پیش همه اسم برو گیلاج بگذاشتم بمونده. آفرین. بلندای عزیز جا شما بسیار سبز باشه. واقعیت همه تا چایایی هسته که ما به شما یک چیزی بگم شاید اینا گفتین کیلو سر چنده؟ خب ما اختیار ببریم. کیلو چنده کاکا؟ اینا کیلو 700 روپیه. یعنی سر چنده میده؟ سر 70 روپیه. با من دو تو کد ما سر چنده؟ دو تو مفتر جایی این مگم بیگی ببرم. نه مفته کنم هم کاکا. مفته نمام. الان من نخرم اینا رو به بیننده میگم. با شرط کاکا باز چیز نکنم. خب اینه بود. اینا رو مگرم بکشیم از ما پول بستانیم. خب میکشیم. او چنم بایم من. باشیگه. این که هست بود. 2 سر بدیم کاکا. 2 سر بدیم چند پول بدم برای شما؟ 2 سر که دامه بیتین 100 روپیه دامه بیتین. به کل گپ خوبه. یم خود رفیق مایی. روی من بیتن. الان کاکا جو. یم 2 دونه پنجه‌ای. آن پیارمه.
بینندای عزیز گردن مبند باشه اگه به شما دروغ بگم. همینار من از داخل شهر بستونم حقیقت رستی بگم 330 ریپیه. آب خدا 330 ریپه خریدم. بازم آفرین به شما که 350 افغانی میدی، اما خوب طعم داره. انا حتما به این مسیر که بیامدیم از این چایا بخریم. 2 رقمه، 2 مدل خیلی بسیار خوشبویه. فکر کنیم وقتی که عطر بروی خو رختا خو لباسا خو پاش میدیم به همون شکله. من 330 ریپه گردن مبند به شما دروغ بگم از داخل شهر خریدم. 2 سیر خریدیم 260 ریپه شد. خب دو سیر کمه؟ یک 2 بوجی دیگه هم بریزین 2 سیر میشه. خب دوستای نازنین بیاین که خودشون از اینجا حرکت کنیم بریم جا دیگه بریم. انا به خاطر ازی که خدمت شما باشیم، جای دیدنی داره، حتما همراه ما باشیم. السلام علیکم. منده نباشیم کاکا جو، خوبیم؟ صدمند هستیم. شکر جو هستیم. زنده باشیم. شما سلامت. چی کار میکنیم؟ ما بیکار هستیم، بس کار نمی. بیکاریم. بیکار هستیم. نون چای میخوریم ما. نون چای میخوریم. خب عجب چایا خوش رنگ، از این چایا طبیعیه، کوییه، درسته؟ خب البته پول نداشتیم. خب رستوران هتل قابلی داره و نه کباب داره و بالاخره نداشته اجسام. نه ما فرمان ایبر ما بیاردیم، ما پول نداریم، داشت کرایه نداشته چی بر میره. خب شما رو بیرات میریم یا رو بایغس؟ یارات میریم. خونه ما اینجا. خود شما بیرات هست؟ بادغیس بودیم؟ بادغیس بودیم. به چی کار رفته بودیم؟ همینجا بابا مریض بود، به خاطر ازی رفتم. فرصان که بازی نه از دیگه نشه، ناراض نشه. همه دیدن رفتم. برفتیم به بایغیس به دیدن پدر خود که ناراحت نشم. ناراحت نشه. خب بسیار خوب. والده کجایم؟ پیش پدر شما نه؟ چند تایم؟ والده چند خودرکا؟ نه چند مادر داریم؟ ما 2 مادر. 2 مادر. بسیار. مادر کلان بیشتر من یا مادر خورده؟ یک کلون بیشتر. که مادر شما باشه. خب از مادر خوردم برادر داریم؟ هم 4 دانه مزید دار. خب از هر دو مادر چند خواهر برادر هستیم؟ 4 تا. یک مثلا بچه داره و 4 تا خواهر داره. خب بسیار خوب. خب توان شما نکشید که بیاییم چیز بخوریم؟ نه قابلی؟ نه نداشته اجازه. راست بهت میگم. باور میکنی تامی قبیله هستن چهار جیبو که بادغیس هستن کار غریبی نیه. همین لازم درو شه به کار پول برابر نمیشه که سعر لبخ ما 7 نفر 9 نفر خرجفور است. دستیاری هم داریم. خاطر که همین بس نمیبرشه. یا 50 روپیه 70 روپیه برابر کردنی. خب خدا بزرگه. همین که صدمند هستیم. شکر. چاش تا اگه خودمون نمیرین خوشحال میشیم. سلام باشه. بخیر باشی. سلام مانده نباشیم لالا. اول شما خوبه؟ صحتمندیم؟ زنده باشیم، شما سلامت باشیم. خب اول که نام شریف خور بگین. اسم من خلیل احمد از اولسولی و بی منطقه نیک. خب بازی بادغیس چی مایم کجا میریم کجا بدیم؟ ما که هستیم از منطقه نیک میم. راه ما طرف اولسولی و بی که هست راه اوی امسال برد خراب شد سرک ما، ولی فعلا راه بنده. ما از سمت یخک میم به بند سوزک، از بند سوزک میرم به ولایت، از ولایت ما بار خرید میکنیم مثل آرد و روغن و برنج و مقصد و غیره. میریم به منطقه از اینکه راه ما طرف بند و بولسولی ما چیز از این جاردن هم تنیم از اینجا میریم. بزی هتل نون هم بخوریم.
میم بلیا همیشه میم نون میخوریم. شما بلیا حال نوبت چای شده. بلیا نون خوردیم پیشتر باز حالا فعلا چای میخوریم. خب قابلیا خوشمزیه. بسیار خوب نون میتیم، بسیاری مردم خدمتیه. راست ما همیشه میم همین جا اینا بین راه. خب علت چیه شما مردم بزی مسیز بیشتر سر کار دارن که اینجا خنوکه؟ این بند سرد همین دمی که اینجا موتر نگاه میداریم، موتر هم یک دم سرد میشه. خب هوایی داره. ما بین ولایت بادغیس ایراد بند سبزک کو بسیار خوب جای نه. از همون واسطه اینجا نون همینجا میخوریم، بعدا باید صبح حرکت میکنیم. خوشم تیر میشه. بله بسیار. بس چای کویی هم که بخورین که بخل کیف داره ببینید. اگر چیزی از این الفای کویی هم بندازم که باز بخی کویی کیفیت داره. چای کوییه. بله. خب او کتریر به چند میدن؟ این کتریر دیگه 10 روپیه 15 روپیه همینه. 10 روپیه. بله. همین چای خالی 10 روپیه. خب با نون که داشته باشه بیشتره. راست میگی. اگر چای بخوریم از این کتری چند تا خوردیم؟ یه تا زلش هم دیگه یارو اونا گپی ندارم، شاید ما ترمز هم چای میارم. مشکل دیگه ندارم که مثلا می چای نگ حساب کنم. بیشترم با ما میگن. 20 تا چای نگ هستیم؟ نه دیگه می دو تا یک خیلی زله بشیم 3 چای نگ یک ترمز میخوریم 2 نفری بیشتر نمیتونیم. خب بخیر باشید، خوشحال شدیم. سلامت باشید. تشکر از شما. تشکر. دوستای خوب نازنین، بازم ما همینجی به خدمت شما هستیم داخل یک هتل تمیز مقبولی که کاکا فکر کنم خودم این پسر خوب منتظر غذا هستم. اینجا هم قابلی هم شوروا و هم قرمه، درسته؟ بله. خب کاکا اول کمانده نباشید. سلامت باشی. شما خوبه؟ اول شما خوبه؟ سلامت باشید. زنده باشید. خب اسم شریف خود به ما؟ اسم من حاجی غلام محمد از اولسولی گذره. خب بسیار خوب. دیوار مانیم از قلعه؟ بله از قلعه دکتر. پس ما به شما خیلی همسایه بجام سیاوشونه هم بله هم همسایه هم همیشه هم دیگر هر شوهر مرسات هم دیگر میبینیم. شما من میبینیم من شما نمیبینم. بله ما 24 ساعت از حال شما با خبر. خیلی ببینید پسر شما نه؟ بله. خب بزی مسیر قلعه‌نو چی ما امروز از ایراد حرکت کردیم، تصمیم داریم بریم قلعه‌نو، رفقای داریم بریم دیدن. نه یعنی از اینکه اینجا یک آب و هوای خوبی داره، جای یخیه، هتل هم برابره، سر چاشت هم بشده، یعنی بیاندیم اینجا یک نون بخوریم و خیر دیگه باز حرکت کنیم. خب 3-4 رقم غذا دارم اینا چی ما این بخوریم؟ ما دوستی دفعه دیگه هم بیامد اینجا، شروعی هم خوبه، بسیار برابره، برنجی هم همچنین همه خوبه. خب. هیچی کمبود نداره. قابلی خیلی جای خوبه. خب بسیار خوب. از همه مهمتر که قابل گفتنه که چای اینجا همین علف همین منطقه هم چایه. همین سربند کلن چای به نام فلفلک یاد میشه که به شهر به دیکنای کمجیو هسته. اینجا تمام این علف از همه چای. راست میگی. بسیار خوب. خوشحال شدیم کاکا جان. بیشتر ما مزاحم شما نمیشیم تا برای شما غذا میارن دیگه ما رخصت میشیم. بسیار تشکر. بسیار تشکر. دوستای خوب بازم خوش آمدیم به ادامه برنامه. باز به یک دکون آمدیم که اینا دیگه باز مثل چایا طبیعی امی کو، باز امی قروتای طبیعی امی کو هم هسته، مثل عسل، مثل دیگه چیزا. خیلی اینجا چیزای طبیعی دارم. خب مونده نباشید. سلامت باشیم. اول شما خوبه؟ شکر فضل خدا. سلامت باشید. خب اینا که فکر کنم دیگه گفتن همین بابا تولید خود شما دیگه. بله اینا کس هزینه بند گوسپند یک اینا چیزه گوسپندی هم است. گوسپند جانا. خب اینا دیگه چیزی دیگه اینا دیگه خالصه، هیچی دیگه نداره. خوشبوه. خب چیز اینا کیلو چنده؟ کیلو است جان مردم میفروشیم ما کیلو 300. 300. بله. خب کمکی تر نیه اینا چیز داره دیگه، نم داره. اینو کاست اینو بله اینو با خشکه. خشکه. خب
اینا رو از صبح تال بفروختیم هم دیگه روزا میفروشیم ها هم او تو میشه خدا راش روز 1 کیلو 2 کیلو امت میشه چری تا کم میبرم دیگه چه اقتصاد مردم ضعیفه چی نداره مردم که میایم مثلا چی ندارم میگم آقا 1 کیلو قروت میگم به خانه به خاطر چیز خو میخرن به خاطر ضروریات قروت از شیراز فکر کنم تیار میشه ها دیگه از چیز تیار میشه شیر و ماست میفهم ماست تیار میشه ها دیگه از ماست با شیراز میشه نه از دوغ تیار میشه قروت از دوغ ها از دوغ شما بیشتر راست میگی بسیار خوب بسیار خوب خب 1 کیلو 1 من دوغ چند قروت میشه از 1 من دوغ کمه 1 من دوغ قروت نمیشه تقریبا به 40 کیلو 50 کیلو انمیت و شاید 1 من بدر شو کنه 50 کیلو دوغ اگر باشه 1 من قروت میشه اینا که هست که مثلا که تا قبل بندازی باز اینا جوش میده که خب سب شو و باز قروت میکنه خب 50 کیلو دوغ مال کیلو داری به 500 میشه 500 1 من قروت هم مثال میگم 1000 یا بیشتر یا کمتر میگم جنجال خو یا آتش هم خو میبره دیگه بچه نمیبره اینا گاز خب میگم خب جنجال خو نمیارزه کسی که مثلا پولدار باشه با گاز جوش میده که پولدار نباشه یزون میاره به یزون جوش میده خب بسیار خوب بسیار خوب خوشحال شدیم از دیدن هر دو نفر شما بخشش باشه مزاحم وقت شما بگرفتیم ما تشکر باز هم دوستای خوب خوش آمدیم به هر چی که نگاه میکنیم به هر دکونی که داخل میشیم از قروت گرفته البته اینا همه ساخت خود وطن همی بادغیس قلنو به کنار از این قروت اصلی چمنی درسته چای ها همین جوار برداریم شما سفیسه اصل از اینا با چی ریتی چیزا اینا از این طبقای مومو هم تو مورولاک خب بله اینا طبیعیه کاملا طبیعی ارگانیکه 100% گیاهیه اینا چه ریت ای با نسبه دیگه نه کمی زیاد انداختیم پول بله کمتر انداختیم باز اونا رو وزن میشه اینا به حساب وزنه بله خب بله اینا کیلو اینا به حساب کیلو بله کیلو 1000 تا 1000 صدا میشه خب بله این وقتی که زنبور اصل میاره داخل از جا میکنه و از سر زیر خود زنبور مورولاک میکنه منبافی میکنه سر زیر خود زنبور مور کرده خود همون مواد طبیعی موم که دست زده نمیشه یعنی به این دست زده نمیشه بی اصل بله خدا بله قدرت خدای پاک بینندای عزیز شما نگاه کنیم کلیز زنبور بله زنبور کلیز دیگه بله زنبور کلیزا فرق میکنه نه همونه دیگه فرق نمیکنه دیگه کلیز دیگه زنبور هم کلیز اصل بله این چرا زرد با سیاهه این موم چند بار دیگه هم استفاده شده بوده داخل از عسل و جای چیزا این موم که است تازه ساخته شده بله این موم تقریبا گفته میشه که 1 سال هنوز قدامت داره این موم که است جدید امساله بله مزینو فرق میکنه مزه چند تفاوت نمیکنه اصل تازه خب تنوع به سر موم بله بسیار خوب این سابقتر جدیدتر خب اینا قروته اینا قروت بتنه بله خب اینا بگذارین سر جایو باشه من می قروتا رو برداریم سعی کنم اینا قروتا شما خود شما جور میکنید میگه از مال دارم میگیریم مردم مال دارن بله عجب اینا خیلی ملایمه تازه اینا تازه همون تو داخل پلاستیک مونه که چی سخت نشه البته سخت هم هست اینا کیلو چند میدین کلیگی همه 200 ساده دیگه سودا میشه 200 روپیه سودا میشه 150 تا 200 سودا میشه کلیگی ولی خب با شیرانه 30 روپیه 25 روپیه سودا میشه ولی سخت‌تر باد خورده کدوم اگه بیترتر مثلا هر دو تا فرق نمیکنه حالا او خشک‌تره این خشک‌تره ولی به حساب خشکی و اصلا تره خورد بیترتر یا خشک‌تر و تازه تره اما به حساب تم باز قروت فرق میشه بعضی شیرینه بعضی ترشه بعضی متوسطه ولی همین قروت فایده چیزی هم داره یا نه همین خاطر که خوب تروشه
به مو تروشی و خوشمزگی و که بعضا مردم قروت خوش فقط به واسه خوشمزگی و تروشی و واسه سردردی هم مسافر استفاده میکنن وگرنه خیلی فایده خاصی نداره. فکر کنم به می محترم فرق میکنه که وقتی با موتر میشینیم بله یک وقتی از اینا اگه استفاده کنیم به جا دوری بریم دل بعد چیزی نمیشه. بله واسه دلبیدی استفاده میکنن. اکثر مسافرها فقط به واسه دلبیدی استفاده میکنن اما فایده خاصی دیگه نداره. قروت ضرر هم داره. ضرر داره. بله ضرر داره چون تروشی ایزی اوجی تروشی خیلی تروشه یعنی به 100 مرتبه سرکه خیلی تروشه. ایکو برار سرکه نمیندازم اینا که درست که سرکه نمیندازن آب دوغ و چیزا گرفته میشه ماست اما آخرین سیستم خیلی ترش زیاد ترشه. البته هنوز هم زیاد ترش نیه. اینا که شیرینه. اینا شیرینه بله نوع شیرینه. بله بسته کنی درست. خوش نشه. خب بسیار صوفی صاحب تشکر از شما. سلام باشید زنده باشید. تو وقت خود به اختیار ما گذاشتیم. اون شیشه سیاه چی داره؟ اونو شیره داره شیره خرمایه. یعنی اونا از اینجا؟ نه اونو از بعد تولیدی دیگه جای خارجی بله. خب وطنی ما چای قروت که البته یک ماه بعد دیگه یا 20 روز بعد دیگه توتی جوان میه که توتی سفید یاد میشه و توتی سفید به کشور خارج میره و ضد دیابته. کسایی که دیابت دارن از استفاده میکنن چون مردمی که دیابت و شکر دارن شیرینی استفاده نمیکنن ولی از او استفاده میکنن و به علاوه که تاوان نداره فایده هم داره. بسیار خوب بسیار خوب دیگه جزء چیزای زیادی هست. خوشحال شدیم. سلامت باشین. بخیر باشین. خب بیننده‌های عزیز خدا کنه که امروز از این مکان از بند سوزک لذت برده باشیم از برنامه امروز. ما وقت برنامه به پایان میرسه ناگزیریم با شما خداحافظی کنیم. بسیار تشکر میکنیم از شما دوستای خوب. طوری که پیشتر گفتم ما به خدمت شما هستیم. هر جا که شما پیشنهاد بدیم ما به خدمت شما میریم. ولایت ها شما را میریم انشالله. شما که دوستایی که به کشورهای خارج زندگی میکنیم از اون مکان لذت ببریم. خب تا به فردا شب که کجا نصیب و قسمت باشه شما رو به الله پاک نازنین میسپاریم. کانال زیبایی‌های افغانستان فراموش نکنیم لایک کنیم شیر کنیم سابسکرایب کنیم که باز آمدیم به خدمت شما هستیم انشالله.